روزگار اوسیم روزگار خدایا روزگار اوسیم روزگار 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 مادر جان روزگار روزگار آتش نشان سوختار التماس زودتر نزد آبم با بچه ها در کجا بچه ها التماس زودتر روزگار آسیب روزگار اگر میدیدید روزگار و آسیم چنان کار کردند که بسیار شاد بودند. اوه مادر جان شما باید آسیم رو میدیدید چنان خوشبخت بود که پیسته ها رو به بیرون و درونی خانه گذاشتند با آنها جای بازی شد از این لینچه به لینچه میپریدند مادر جان من آسیم رو اینقدر خوشبخت حالا ندیده بودم آفرین آفرین بسیار خوب چی؟ تو چه ها میگویی؟ مالها رفتن گو با آتش نشان ها زنگ زدید نز ابرو در بالا چی کار میکنی؟ در خانه ای که پیسته هایش را مانده بود سوختار شده چی؟ آسیم در آنجا آسیم تو چه ها میگویی؟ آسیم در آنجا روزگار را آسیم آسیم روزگار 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 آسیم روزگار روزگار مادر چی شد؟ این چه آواز است؟ نپرس نسرین در خانه ای که پیسته ها بودند سوختار به عمل آمد روزگار و آسیم در آنجا بودند اکای فیرتا اکا ای وای خدایا افسوس همش سوخت اقلا به کودک ها هیچ چیز نشود روزگار اوسیم روزگار روزگار پسرم روزگار روزگار پسرم نفس کش روزگار روزگار نفس کش اوسیم زودتر بیا میبرایم روزگار زودتر رفتیم نفس کش آسیم. پسرم روزگار رفتیم زودتر اوسیم برایم زودتر پسرم نفس کش پسرم نفس کش نجات بیابیم کمی صبر کن نفس کش پسرم جونی من نفس کش نجات میابیم صبر کن خود را حمایت کنه بیا بیا پسرم آسیم پسرم در آنجا نگویم در کجایم بچه ها هم در درون اوسیم بیا رفتیم
رفتیم بچه جون ابرو بیرون برو زودتر بیرون برو رفتیم زودتر به اینجا شما خوب هستید؟ آب رو کشوید خوب شد آب رو کشوید برو شوید زودتر به این طرف کش مکتوب‌ها در همین جویند ولی در کجا؟ تو چی رو میجویی؟ خدا نشان ندهد تلخم رو کفوندی. چی رو میجویی؟ چی هم میجوستم؟ به نظرم خانه کمی چپا و راسته مینمود. خون دارم گفتم. چه شده باشد؟ یک زنگ زنیم؟ انشالله یگان چیزی بد نشده است. تو چی میجویی؟ آسیم برادر خوب هستی؟ ترسیدم نترس بین همه ما در همین جاییم. خوب هستی هم پسرم خوب هستی پسرم به خدا شکر روزگار با پسرم هیچ چیز نشده است. روزگار روزگار دخترم این خشروی کمی دم گیرد میلش. شکر خدا شکر ای خدا بچه هایمان را برگرداندی. لبای ملیکا کیستی؟ گوشی رو با ملیکا ده ها رجب این تویی؟ من اوزلیم چی میخواهی؟ اصلا چی میخواهی میدونیم. نتوانستی تقدیر. با ملیکا گپ زدن میخواهم گفتم. نمیدونم او با تو گپ زدن میخواسته باشد. خیلی انتظار شف. توبه از زندان زنگ میزند. ملیکا شادیانه مرا ده. او زنگ میزند. رجب؟ با کی میشد؟ البته رجب. با او گپ نمیزنم. نه ای دختر از روی تو در زندان نشسته است. از روی من نه. من رجب گفتنی آدم رو نمیشناسم. وای مایلش من با او چی گویم؟ گپ نمیزند گو. دیگر زنگ نزند.
ака хуб астед дастатон сахт сӯхтааст هیچ گپ نی روزگار چی خیر؟ писари шумо بله. ҳеҷ чиз нашудааст аввалаш хуб аст борон писарам ту ба куҷо тағо аҳволатон хуб аст خوبم پسرم دادرتم خوب است من نکردم مادر جان نه تو هیچ کار نکردی هیچ کار نکردی وای کرد ابرو شفای کامل. تشکر سردار تشکر. تو کردی ها؟ البته تو کردی تو کردی مرا تو سوزاندی تو کردی تو چه میگویی؟ بسیار گپ زد و سرم رو ویران نکن. از اول نمیخواستی تخمین میکردم ولی تا این درجه شدن از رو نه قاتل پسرم میشدی قاتل آسیم هم میشدی التماس گوش کن احوالت باز این گفته هیچ چیز نمیگویم از حد نگذران پسرت خوب است باز چی میخواهی؟ اگر با روزگار یکان چیز میشد اگر بابا یکان چیز میشد من تو رو میکشتم میفهمی تو با من تهدید داری؟ میدونم که همه این کاری توست همه این کاری تو التماس اکنون هم آرام شوید. گوش کنید حالا سبب سوختار را نمیدانیم ولی تفتیش میکنیم. کندال اگر با آسیم یگون چیز میشد کندال ها؟ با تو چی شد؟ چی شد؟ پسر من قریب میمرد تو هم پسرم گفته سر نکن. کندال تو یکان چیز گوی من نکردم گوی گپ زن مادر جان مایلش اینها دیوانه شما عقلم باور کنید من با پیسته های این زن چیکار دارم؟ مادرم از تو پرسید جواب ده. آوازت می برآمدگی شده است نه؟ بله آوازم می برآمدگی شد. پدر آسیم گم شوه. آسیم کندال بس است بشین آسیم جان بشین. سردار آتش را خاموش کردیم. تشکر از پی کارتان شوید. سردار در بالای لینچه های سوخته یک نمود چیز یافتیم مثل بنزین. حالا نیخ نمیدانیم ولی سوختار عادی نیست. میبینیم.
لعنتی، من به تو پیسته ها را سوزان گفتم، تو چیکار کردی؟ حیوان در درون کودک ها بودن، چشمانت ندید؟ اگر به آنها یگان چیز میشد من آن چشمانت را کور میکردم. گرنگ. уф ин одам гапро намефаҳмад. алло раҷаб, ба ту гуфтам бо ту гап задан намехоҳад. ман раҷабро намешиносам мегӯяд. чӣ кор кунам? мисли ту бо кор таҳдид карда ӯро ин ҷо биёрам? ба ӯ фақат як чиз бигӯ, телефонамро ёбад. ҳамааш дар телефонам сабт шудааст. маро мефаҳмад, мебинад. телефони ман дар хона монд, онро ёбад. хоҳиш. майлаш, мегӯям. мо равем. бале равед. биё писаракам. акай фират вай кард медонед? дар бораи ин гап задан ҳозир дуруст нест. ба хона равед. البته تفتیش میکنیم قدره خانم. تشکر پسرم. انیق نیست؟ تصادف بود یا قوه برق بود؟ تصادف، صدمه، تقدیر بوده است. خوب که جانی هیچ کس را نگرفت. صدمه بودنش را هنوز نمیدانیم. شبتان بخیر باشد. مادر جان دیدید این زنی شهری تو سوزاندی، تو کردی گفته پلیس را هم از راه زد. مادر جان میبینید این زن به سری من یگان بلا میارد. حالا بایستد. ба ҳама дардаш ӯ моро гунаҳкор мекунад. насрин, کندال تو. مادر جان فقط هیچ چیز نگویید. رفتیم. рафтем писарам. ака агар хоҳед бо мо биёед, имшаб дар хонаи мо меистед. не ташаккур, ман меистам. шумо равед. борон рав. рафтем модарҷон. апай омина? шараф медиа тақдим мекунад. боз рад мекунад, ҳа? ӯ карданаш аниқ аст, девона. ада бас кун. чӣ бас? дар асл ба ӯ бас гуфтан лозим. духтарҳо ба ҳуҷраи худ равед. равед. модарҷон, абрӯянга ҳам омадан, апай омина ҳам омадан, ҳеҷ кас ҳеҷ чиз намегӯяд. чӣ шуд? ҷаноб. ҳа насрин,
охир ягонтатон ягон чиз гӯед ба ман. مادرجان من ترسیدم. نترس اوسیم، هیچ چیز نشد پسرم، نترس. بیاید مادر جان. آسیم را خوابانده به حولی بیا کمی با تو صحبت کنیم. مایلش. آسیم کنی به بیبیت بگو تو پیش از سوختار یگان کس را در آنجا دیدی؟ ندیدم. خوابی خوش پسر جانم، نقص خواب رو میلش. خوابی خوش شیر بچه من، نقص خواب رو میلش. من در حولی. کندال در کجاست؟ به حجرهشون رفتند. مادر جان همه پیسته ها سوختند. رفته و راجق زن. هممون سخت ترسیدیم، غمگین شدیم. باور کن کندال هم سخت ترسید. دخترم فعل او همین طور است. ترسش را، غمش را، عشقش را نشان نمی دهد. این را از همه خوب تو می دانی. به رفتار او تماما اهمیت نده دخترم، او همین طور است. آمینه کندال هم تو را، هم آسیم را دوست می دارد. مادر جان، برای آرام کردن من دروغ نگویید. هر دویمون می دونیم جناب کندال به غیر از خودشون هیچ کس را دوست نمی دارند. نه مرا نه آسیم را دوست می دارند. چون که مادر جان، که من به شما یا به جناب کندال نحرمتی کردم. توبه، من طرفداری تو هستم. خدا از تو راضی باشد دخترم. مادر جان، میخواستم که جناب کندال مرا دوست دارد. نشد. به خودم گفتم که به چیزی محتاج نیستی، خدا رو شکر کن. چی درد داری آمینه؟ میخواستم که پسرم رو دوست دارد. نشد. از کندال یک بار پرسید، سری آسیب رو یک بار سیله کردن، یک بار پسرم گفتند. پرسید. لبای مادر. کندال چه شد؟ با آمینه درست گپ زن. میدونی که نادرست رفتار کردی؟ دل زنت را بیاب. این موضوع رو پوشونید، گپ زده حل کنید. وکتور کی؟ پسرت. آسیم گفته نمیتوانید جناب. مقصدم فهمو که خوب است. شما پروا دارید. گوش کن آمینه، بیا این همه سبایم بیرون. باز تو سر نکن. آنجا هم زبان درازی کردی. رنگ چشمانی آسیم چخیل است. چی؟ به پسرمون یک بار نگاه کردید؟
گوش کن آمینه، نیمی شب سفسته گفته عصبی من را ویران نکن. رو با حرامیت خواب کن. پدری وای حرامی تو هستی. بس! саломат бошед ҷаноб. чандин сол пас ба ман расида тавонистед. якумин бор. чиҳо мегӯӣ Omina? чӣ гуфтанӣ ҳасти? аҳволи маро боре пурсидед. ба номи худо гӯед. ман ба шумо чӣ кардам ки бо ман ин тавр рафтор мекунед? зан буданамро фаромӯш кардам. модар шудам. модар шуданамро заҳр кардед. бигӯед, ба ғайр аз дӯстдориву эҳтиром чӣ кор кардам? Omina, хаб кун. хаб кун. ба номи худо хаб кун. хаб мекунам. парво накунед. зан дар ду ҳолат хаб мекардааст: аз дӯст доштан ва аз марг. дӯст ки медоштам ин қадар сол хаб кардам. ин дафъам хаб мекунам, вале аз сабаби маргам.
چی شد اپا؟ خوب ندارید؟ من آب گیرم چون تشنه شدم که هوا خیلی گرم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. پسر مادر جانم این چی گپ؟ نه چای موندن نه چیزی تیار کردن. اپای امینه، اپای امینه. مادر اپای امینه به فکرم نخیستن، چای هم تیار نیست. دینه شب سخت عذاب کشید. مداری چای دم کنی دارد. تو چای رومون صبحانه را هم تیار کن زود. نسرین باید خوب رود. من باشم با دو جانم خدمت کنم. ابرو به کجا؟ ابرو گوش کن، همش را فراموش کن، غمگین نشو. خدا به ما روزگار را بخشید، بسنده است، دیگر هیچ چیز قدر و قیمت ندارد.
این رو هم کردی کیندا، این رو هم کردی. با من تراکتور لازم. مرحمت. تراکتور لازم. خواهر جان همش را شنیدیم. حقی کاری ما هم مثل پستهان نسوخت انشالله. وعده میدیم پرداخت میکنم، اما با من تراکتور لازم. از من نرنج، ولی من امروز کار نمیکنم. این چی طور کار میکنه ده؟ ای اکا بزن در بالای تراکتوری تو چیکار دارد؟ چیکار دارد؟ خواهر تو چیکار داری؟ به نام خدا پایان فرا. توبه یا خدا، تراکتور رو دزدید. مادر جان. ها دخترم، خوبید؟ خوب گویم چی می شود. اینها در کجایند؟ کاری تو چی پسرم؟ تو بهترش خور رو کت رو خور کنی؟ آمینه و آسیم رو بیدار کنید. پسرم به من راستش را گویی در این کار دستی تو هست؟ شما سحری بر وقت چی میگویید؟ پسرم تو من را دیوانه میکنی؟ ها؟ به من راستش را گوی. مایلش بیزن مرا گناهکار میکند، اقلا شما نکنید. شما نکنید. مادرم نیستند. در همین جاند. کجا میشدن؟ در حوله اند. مادرم به ما خبر نداده به هیچ کجا نمیروند، میدونی؟ بعد روزگار هم خواب است. انیق خانه رفتند. زودتر تیار رفته بینیم. مالش رفتیم.
духтарҳо ба куҷо меравед? ماند مادر جان چی کاری که کنند کردن گیرند آنها رو از کوچه یافتن پس از همه کارمان ماندیم پسرم کاری تو چی؟ ها؟ تو از اونها چی میخوایی؟ من از آنها هیچ چیز نمیخواهم هیچ چیز فقط تو نمیرسیدی وقت داره جناب کندل بخیر از آقا سردار آیدی سوختار گپ زدنی بودن بخیر است پسرم؟ چی هم گپ میزدیم؟ سوختار چطور به عمل آمد؟ شخر سوخته است سردار در اونجا هیچ از زندگی نمی کند یگان که سیگارش را پرتوفته است شاید ولی پیسته اینقدر تیز در نمیگیرد سردار در این 50 درجه گرمی قریب خودم درگیرم شما چی گفتن میخواهید؟ از سیگار جنگل میسوزد نمیدانید؟ میدانم ولی اینجا نه فقط سیگار پرتافتند در گرد خانه و لینچه ها بنزین یافتیم خواهی؟ آقا سردار اما کم من نکردم گفتم که ایستا شیر بچم ایستا سردار شما از من شبه نکرده از پسی رجبی سک شوید تا حال زنگ میزند با اجازت شما رجب زنگ زده است؟ مادر آمینه و آسیم نیستن همه جا رو دیده بر اومدم چطور نیستن؟ یک زن و یک پسر پریده رفتند مگر؟ نمیدونم شاید به سر و گشت بر اومدند پسرم باز تو رفته بین مایلش با اجازت شما نسرین خانم اگر امروز توانید به مینیسه خانه می آمدید برای حجت های آن واقعی ناخوش را یک طرفه کردن بیانات شما لازم است مایلش جناب سردار میروم با اجازت شما قدری خانم راهی سفید پسرم شرف مدیا تقدیم میکند حالا میبینیم آیا این سوختار کاری کندلی لعنتی است بس کن ادا حالا چیز انیق نیست اینقدر ساده نباشد و من دیگر کس رو نشان ده دیگر کسی که با ما دشمنی کرده تواند نیستن لبای مادر جان امینه در کجا؟ پسر را که سوزاند آمینه در کجا من از کجا دانم مادر جان رفته است چرا رفته است میدانی وی زن ستونی این خانه بود تو این را میدانی من با تو با او گپ زن گفتم کی میداند چی گفتی به رویش نگاه نکردی خب کرد آسیم را پسند نکردی خب کرد از بالایش زن گرفتی خب کرد ناحرمتی هم نکرد نقص و قوا کرد اما تو او را هم عصبی کرده توانیستی حتی او را حاضر رفته اونها را به خانه برگردان فوراً من حاضر او را از کجا میابم مادر جان کجا رفته باشد با کی رفته باشد او را فوراً از کجا میابم این را هم من به تو گویم وی بیچاره غیر از خانه پدرش دیگر به کجا میرود حاضر فوراً به مشهد میروی به خانه بی آمینه تو هم نمیدرایی
زودتر زودتر تا حال تمام نشد. چه کار میکنی احسان؟ پیستوازانی من نگفتی گیر کار میکنی؟ گیر با تو پیستوایت را آوردم گیر این پیستوا حق فرزندانی من بودن فهمیدی؟ تو پیستوهای مرا نسوزاندی تو آرزوهای مرا سوزاندی فهمیدی؟ تا حال سوختم میگویی؟ حالا تمام نشد کندن فهمیدی؟ حالا تمام نشد ای خدا ای خدا اینها را زودتر جمع کنید. مادر جون مادر ادایستو چی کار میکنی؟ بخیر است دخترا. اکای فیرت مادرم در خونه نیستند سهر بر وقت بر اومدند ما فکر کردیم که به اینجا اومدند. اگر به اینجا می آمد من می دیدم. از سحر باز من اینجایم ولی به اینجا نآمده بود. در اینجا نیستند در خونه نیستند در کجا باشند؟ شد آرام شوید. اگر نباید می جوییم کمی انتظار شویم. با من بیایید. او یگان وقت این طور نمی کرد. راه رو نمی داند سمت رو نمی داند با اونها یگان چیز روی ندهد. مادر از من فهمیدنتون رو نمیخواستم ولی دین جنابی کندل با اپای مومینه سخت جنگ کردن. کی؟ دین شب دست برداشتن جنابی کندل عصبی به حجره در اومدن با چشم خودم دیدم چنون زدن که دلم سوخت. یعنی به نزد مادرشون رفتن دیگر کجا هم میرفتن؟ به جناب نورالله زنگ زده پرس در آنجا باشد. با کندل مونیم تا سحر می جوید. وای بچه من بیدار شده است. یک تایی من صبح بخیر بچم. مادرم در کجایند؟ مادرت با یک کار برآمد می آید. بی جانت در همین جا. این بچه یک تایی مادر کلانش است. کنی خیز پسرم باز با مکتب دیر نکنی. من هم با تو میبرایم. مادر جان من به نزد سردار میروم بیانات دادنم لازم اجازت میدهید؟ تو رو برای سوختار دعوت کردم. نه برای سوختار نه. وای میلش رو اکنون به میلیس خونه نمیتوانی آخرش بخیر شود. تو برا من میآیم. مایلش مادر جان. خدا ذهنت را برا کند پسرم. تشکر بیبی جان. مادر جان چی شد؟ مادر جان این چی احوال؟ اکای فیرت دختران نترسید. ایستید نترسید. کاردار نشوید. اوه شیر بچه ای بی بی کلانه. شیر بچه خوب هستی؟ ما امروز با تو چی کار کنیم؟ با تو افسانه نقل کنم. چی نقل کنم؟ درباره پرنده زمرد نقل کنم. یک پرنده زمرد بوده است و این پرنده زیبا بوده است. وقتی مرگش آید به خود لانه می ساخته است. از خس و خاشاک می ساخته است.
бо гармии офтоб лона ба сӯхтан медаромадааст. вале парранда лонаро тарк намекардааст, бо лонааш ҳамроҳ месӯхтааст. баъд чӣ мешудааст? аз خاکستر از نو تولد می شده است. این زن دیوانه است، به نام خدا دیوانه. از روزی آمدنش آرامی را ندیدم. تا حالا شفا نیافتی؟ حالا به خود ناآمدم جناب. لبای مادر جان. مادر جان، من در فابریکه. مادر جان، با کدام کار مشغول شوم؟ با کدام کار مشغول شوم؟ به نام خدا از جانم بیزار شدم. زودتر زودتر. مرحمت. سردار، نسرین خانم آمدند. چرا داد میزنی؟ خیر، گو درآید. اطاعت جناب. خوش آمدید نسرین خانم. سلامت باشید جناب. بفرمایید. بلال، اینجا بیا. بلال، اهمیت ندید. بفرمایید سردارم. یگان چیزی خنک یا چای به شما پیشنهاد کنم؟ مایلش چای. مایلش. اسکر با ما 2 چای بیار. باز به احمد بگو که این نسرین خانم آمدند، ما را انتظار شود. اطاعت. بچه مرا خوابش بود؟ ها، سرش به بالش رسیدن زمان خوابش بود. ینگه؟ ابرو؟ دخترم این چی احوال؟ بله بچه ها، 45 دقیقه دارید، آغاز کنید. باران؟ خواهرانت چرا نآمدند؟ 1-2 کاری مهمشان برآمده است. برای همین نآمدند. معلم، آنها نیت خواندن ندارند. فکر آنها در دیگر جای. حیوان، تو چیا میگویی؟ شد، تمام خب کنید. تو باشد در حق همسیفانه 2 روز گپ زن. دوام دهید. چی کار میکنی؟ 2 روز گپ زند.
بچه زیبایی من. آفرین چقدر کلان شده از جونکی من. آسیم گیر. مادر پدرم چطور؟ چطور هم میشد خوبه. کمی عذاب میکشم. با خود بچه جوان را گرفتند را کار میفرمایند. دخترم چرا آمدی گفتن نمیپرسم، ولی این آمدنی تو مثل زیارت نیست. به خدا مادر در این قدر سال یک گپشان را دو نکردم. آسیم تولد شدن پس کندل برایم نگاه نمیکرد. خب کردم، یگان ناحرمتی نکردم مادر جان. با بالایم زن گرفت، نکاح کرد، خب کرده شیشتم. مرا زنن هیچ گپ نی، ولی با آسیم دست برداشتن مادر جان. آسیم یک روز مهری پدر را ندید، آغوشی گرمی پدر را ندید. تا باوردن نتوانستم، دیگر ایستادن نتوانستم. این را در وقتی از این خانه برآمدن فکر میکردی و تو آن روز چی گفتم؟ از این در برایی بر نمیگردی. اکنون با کدام رو آمده در دید داری؟ پدر تو با کدام رو به اینجا می آیی؟ نورالله این طور نگوید، آخر دخترتان است. تو کاردار نشف زنک، دخترم بوده است. آن روز از دختری هم برآمد. وقتی رفتن آواز نبرآوردی، ایستان نگفتی. اکنون آوازت می براید. تو در این خانه جا ندارد. جای آنها در نزدیک کندل است. بارون کمی آرام ایستو. چی شد؟ چرا ادا و مایه نامدند؟ دینا شب پیسته های جمع کردهشون سوخت. سوخت؟ بله، پیسته ها را جمع آورده به خانه کهنه برده بودند. در آنجا شبانه سوختار به عمل آمده است. کودک ها نیز در درون بودند. شکر خدا هیچ چیز نشد، ولی تمام شب در همانجا بودیم. بسیار غمگین شدم. انشاءالله خوب می شود. خدا خواهد. خواهرانت سخت ترسیدند ها؟ گوش کن آیشه، آنها خواهرانی من نیستند، تنها نسبمان یک است. مثل همه فکر نکرده گپ نزن. زاد روز مبارک آیشه. تشکر. روز تولدی من امروز نه پگاه. همینطور من فکر کردم امروز است. خیر پگاه هم رو قید میکنم. پگاه روزی تولدی توست؟ بله، یک دقیقه. فریده دخترها ما را تنها گذارید. رفتم ادا. دخترم خدا تو را سلامت نگه دارد. چه ضرری ندیده باشی قدریه مادرت در بری تو است. من مگر تو را تنها میگذارم؟ تو مرا تماما نشناخته ای. من به وعده هم میستم. وعده ای من وعده است. چه ضرری ندیده باشی من یاری میدهم. به خدا شکر کن که به روزگار هیچ چیز نشده است. به آسیم هیچ چیز نشده است. دیگر هیچ چیز ارزش ندارد. تو دم گیر.
برای 3-4 کیلو پیسته خودت رو غمگین نکن. این جنگ برای 3-4 کیلو پیسته نیست قدریه خانم. به این احوال کودک نگر از پسی تو بسیار دعایی بد کردم، بسیار دعایی بد کردم. ندانستم که به این بیچاره میزند، به تو رسد، به تو زند گفتم. ولی بین به کی زده است. اکنون بگو عذاب این کودک گناهی کی است؟ گم شو از این خانه. در این خانه برای تو جا نیست. به کجای روی رو، ولی دیگر به اینجا بر نگرد. نورالله قربانتون شوم، این دور تو نگویی. خب کن، به خانه درو. آمینه به ماشین شین. رفتیم. از من کنده گرفتی. مرد شده صاحبی کن. برای این دختر در اینجا جا نیست. این در برای شما پوشیده است، هم در تویم هم در جنازم. زند را گرفته گم شو. نورالله التماس. به ماشین شین. رفتیم. آسیم جان نترس پسرکم نترس. خیز رفتیم. خیز. به جناب نورالله زنگ زدی؟ زنگ زدم ولی هیچ کس جواب نداد. اوه آمینه اوه، انشاءالله یگان کاری بد نکردی. به کدامی شما سوزم نمیدونم. مادر، اپای آمینه نبیوین چی می شود؟ چی گفتنی هستی؟ یعنی با این احوالم کاری خانه رو خودم تنها میکنم. اوزلیم مرا عصبی نکن. حاضر وقت همین گپ است. من گفتنیم ملک هم به من یاری دهد. اوزلیم دمت رو گیر. آمینه آمد هم هیچ چیز نگوی، وگرنه حتی من تو را از کندل نجات داده نمیتوانم. خوش آمدی نسرین. خوش باشی. آقا سردار بیاناتی تو را گرفت. اوزلیم رفته آشخانه را خبر گیر. برای شب چی تیار کردنی هستی؟ مادر جان، اون زن تنها جناب کندال میگوید، دیگر هیچ چیز نمیگوید. جانش در عذاب است برای همین؟ به خدا آقا سردار هم شبهه دارد که جناب کندال کرده است. من به شما گفتم. نه اینطور نیست. چرا انتظاری؟ ها؟ نمیبینی؟ در خانه پدرت هم نگنجیدی. بیا زودتر با ماشین شین. مثل دختری 18 ساله ناز نکرده با ماشین شین. عروس بری ناز نکن. برداشتیم برای همین مایلش نشین. با من نرو. با کجا میروی ها؟ با فرزنده در تگی کدام با میگنجی؟ کی داری؟ با کی باور میکنی؟ مرده میروی. نمیروم. همینطور. وای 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 وای. آمینه رو بینید. آمینه ای خپک. آمینه ای سرش رو نمی برداشتگی دیگر شده است. چی؟ با زنی شهر پیسته جمع کرده دیگر شدی؟ آدم شدی ها؟ من نمی شدم از گرسنگی می مردی. تو را برای از خانه هم نراندنم پایه هایم را باید ببوسی. کی داری ها؟ با امیدی که شده ناز داری. به من چی دادی؟ چی دادی؟
مرم هم با شما نمیروم. مر نباشد. گفته که شب مردم. مر نباشد. مرده میایی، جان نیافته خر شده میایی. پادشاه هم میگویی، بعد میبینه من چی میگویم. هیچ گپ نیست پسرکا. بین رفتم قربانت شوم. هیچ گپ نیست. ها رفتیم آسیم جان. دخترم به خانه درو. رفتیم. مادر جان پدرم. دخترم آخر پدرت رو میدونی کن. اعتبار ندی. مرا غمگین نکن. التماس بیا درو. بیا جانکم بیا. هیچ گپ نی. بیا. همش خوب میشد فیرت. بسیار سوخته است. باقی ماندهش ویران شده است. باقی ماندهش فقط مزد مهنتی کارگران میشود. پسته ها را فروخته 100 برگ سیاه شناندنی بوده میدانید. شما باز گفته بودید که با جان و دل یار میدیم. شما پروانه کنید. اول به خود بیایید، بعد یک جای شیشته مصلحت میکنیم. ولی چی طوری که گفته بودم 100 برگ سیاه پرورش کردن وقت میگیرد، قوه هم میگیرد، یعنی زود فایده نمیبیارد. فقط به امید فایده هم نشوید. سلامت باشه. تشکر زیاد جناب نهاد. وقتی که خود را خوب و تیار حس کنید مصلحت میکنیم. ابرو خانم چطور؟ راه افتاده شد ولی به خود می آید. زنی با قوت است. اینطور باشد من رفتم. تکرارا تشکر به شما. من باشم رفته خوش خبر را رسانم. بخیر شود. تشکر. شما با کودکان گپ زدید؟ آنها یگون کس را ندیدند؟ بله اما هیچ چیز ندیدند. اپای امینه چی طور همش رو پرتوفته رفتن؟ حیران شده موندم. یعنی او تا امروز یک کلمه هم نگفته بودند. این جسارت از کجا پیدا شد نفهمیدم. حیرانم. وزلم با تو چی گفتم؟ مادر اپای امینه نیستند، فقط خودمونیم. ابروینگا باز احوالش بد شد. دلم سوخت. 100 برگ سیاه میشنونم گفت. ولی زنی با عقل با این هم طاقت میکند. خواستگیش رو میکند. میبینیم از عهده این هم میبراید. ما باشیم حیران میمونیم. خیر زنی دانا همین خیل میشود. با آسانی نمیشکند. زنی با معلومات شهری مثل ما نی. ما میشدیم مرده میرفتیم. ولی ابروینگا این طور نیست. بخیر است؟ او رو چنان تعریف کردی که مگر دروغ میگویم؟ بسیار ملقی. مادر گپ زدن هم ممکن نیست؟ مادر جان من رفته که میدم گیرم. دم گیر بیانات دادن دیر دمام کرد. خوش آمدید اکای فیرت. خوش باشید. ابروینگا در حجره اشران. اگر برای او آمده باشید. ها اپای امینه گریختند. چی؟ با کجا رفتند؟ این شبا کندل گپشان گریخت به خانه مادرش رفت. با کجا هم میرفت؟ یعنی هیچ چیزی مهم نیست. بین زن شوهر میشود. بیا دخترم. من آب گرفتنی اومدم قدریه خانم. من باید با ابرو گپ زنم. با اجازت شما خاله. سلام ابرو. سلام. با تو خبری خوش دارم. با جناب نهاد وا خوردم. پسته های باقی مانده رو دیده بر آمدیم. پول همه کارگران می براید. ولی این همش نه. شناندن 100 برگ سیاه رو آغاز کردن می توانیم. چرا همش اینقدر مشکل است؟ من بسیار چیز نمیخواهم. فقط پسته ها رو فروخته 100 برگ سیاه رو شناندن میخواستم. همش برای خود درآید. من هم حق خودم رو گیرم میگفتم. من مگر در اینجا ایستادن میخواهم با این انسان ها بر به بر. ولی دیگر راه ندارم.
میشود ابرو، همش خوب میشود. میبینی چطور میشود فیرت؟ چیزی که خواهم از دستم میرود. اینطور نگوی، ناشکری کردن خوب نیست. من ناشکری نکردم. گوش کن، با جناب نهاد گپ زدم. در نقشه یگان دیگرگونی نیست. برای صد برگ سیاه شناندن یاری میدهد. ما پرورش میکنیم و این میفروشد. میلش اکنون من میروم. تو باشد به خود بیا. حالا کاری ما بسیار است. میلش، تشکری زیاد. برفتن چند ساعت شد؟ در کجا بودی؟ با کارهای ابروی دیوانه مشغول بودم. امینه کجاست؟ چیکار کار میدونید پسته های سوخته را؟ هندال، امینه در کجا؟ می آید مادر جان، می تو آید. چه میگویی؟ من به تو بیزنت نبیا نگفتم؟ بیزنت قدمت را نگذار نگفتم؟ مادر، سرم را خم کرده رفتم. به خاطر سخن شما رفتم. رفتیم گفتم، به خانه‌ات برگرد گفتم. پدر و مادرش را دیده هوا گرفت. نمیروم گفته یک روی کرد. ولی می آید، خر شده می آید. کنده تو به دلم زدی. مادر جون، من چیکار کردم؟ من چیکار کردم؟ یک روز باشدم سخنی نیک به امینه گفتی ها؟ مگر تو خود را از او دور نکردی؟ پسرت آسیم را چی ها؟ او را نیست حساب نکردی ها؟ تماما نیست نشماریدی بگو. نیست شماریدم مادر. بودن او مرا عذاب میدید. من با شما را نیست شماریدم. او پسری تو میگوید؟ بله پسری من. من مگر نمیخواهم که آسیم مثل باران با قد و قامت باشد؟ دستم را به کتفش مانم، در بازار گردم. نمیخواهم مادر جان. من به پسرم ولاسیپد راندن را، ریش گرفتن را، ماشین رانی را آموزاندن نمیخواهم. کی همه این را دست من گرفت مادر؟ کی؟ من حاضر با آسیم در بازار گردم. آدمانی میدیدگی چی میگویند؟ بینید مثل دو کوه رفته ایستادن، یانگی به هر دویشان مشکل است میگویند. با این گونه فرزند دشمنانم به حال من میخندند. بله، نیست شماریدم. دلم حقیقت را قبول نکرد، برای همین نیست شماریدم. مادر، من هر شب دعا میکردم که او بمیرد، عذاب نکشد، ما هم عذاب نکشیم. خدایا مرد گفته دعا میکنم. Kindle Row. سردار، نسرین خانم رفتند. کاری تو چی؟ گفزن بخیر است. سردار، روزی که جناب کندل کارت خورده بودند سمکه یافته بودیم، آوردم میدهم گفتم. شد ماندارا، من حل میکنم. تشکر. سیبل را فریاد کنید با اتاق من بیاید. خوب شده است جناب. بفرمایید جناب. سیبل،
زخمی مرا از نو بندیم. چی شد با تو؟ یاری داده نمیتوانی؟ شد برا من خودم حل میکنم. جاودت تو حاضر با چشمم ننما. من تو رو خودم میابم. فهمیدی؟ مایل جناب اطاعت. فقط با شما خبری خوش دارم. بگو. در محبت یکت رو یافتم. از ادنه به اینجا آوردن. یک آدمی نمیشدگی در آنجا که آرام نیستاد به اینجا آوردن. در درون آدم میخواستید. این انا همون آدم بوده میتواند. شد. اکنون تو رو آهسته به گوشش بگو رجبی رحمتی را حقش رو دید. وقتی که برآمد مرا بیند. خوب جناب. تمام. وقتی حساب و کتاب آمد رجبای با همه‌تان حساب و کتاب میکنم. با همه‌تان یک نوبت میرسد. با ابرو هم با آمینه هم. باز چرا اومد؟ انشاءالله ناراحت نمیکنه. خوش آمدی پسرم. انشاءالله یگان خبری بد نیست. نه نیست. سحر از جهت سوختار بیانات را جمع نآورده بودند. برای همین آمدم. جناب کندال همش را نقل کردند. بله، از روی طلبات همه شاهدان و آدمانی در جای واقعه بوده را باید یک بپرسیم. پسرم فکری ما در آن بود که با کودکان یگان چیز می شود. خدا با شکر که فیرت به درون در آمد. همراه ابرو کودکان را برآورد. به خدا شکر که کودکان زنده ماندند. بله، راست میگویید. این را باشد بدی اسکر. بچه های من از روی دعوای ملیکه جای واقع را دیده برآمده این سمکه را یافتند. به من دهید، به ملیکه میبرم. مرحمت. در آنجا یگان کسی بیگانه را دیدید؟ نه، من ندیدم. یعنی مردم بودن ولی آنها همه همسایه هایمون. پسرم ما از ترس به اطراف نگاه هم نکردیم. در سوختار جگرانی ما بودند. از یگان کس شبهه دارید؟ نه، با هر کسی که در آنجا بود باید یک صحبت کنیم. شاید کسی دیده باشد. حالا نیافتیم ولی انشاءالله میابیم. انشاءالله پسرم انشاءالله. وای سمکت رو آوردن. من هم تفتیش کردم. یگان کم بودی نیست. آقا سردار هم در پایان. تلفنم رو یابد. همش در تلفن ثبت شده است. نتوانستم. به شما سوختار را کی خبر داد؟ با جناب کندال زنگ زده گفتند. آن کس باشد به ما گفتند. کی زنگ زد نگفتند؟ مگر وقتی پرسیدم بود. خبر را که شنیدیم چطور به بیرون برآمدیم نمیدونم. شما از جناب شبهه دارید؟ نه، فقط پرسجو داریم. در گردی خانه ایزی بنزین اثبات میکند که این صدمه نیست. یعنی کسی خانه را آتش زده است. کندال آتش زد. به همین هم انیق است. تو چه ها میگویی دخترم؟ همین طور از آمدن مادرم را به حالش نمیگذارم. کار نبود که نکند. ملکی پدرم را از خود کرده میخواهد. این انیق است. ما مگر بیعقلیم؟ بگو مایا، مگر وی مادرمون را عذاب نداده بود؟ اده تو چه ها میگویی دخترم؟ به او اهمیت نده. او دادرش را در سوختار دیده کمی عصبش ویران است. جنابی کندال را گناهکار حساب دارید؟ نه، این پرسپاسی عادی است. با اجازت شما قدری خانم. دیدید هم مادر جان چطور هیچ چیز را ندونسته اکای کندال را گناهکار میکنند. او کرده است. آقا سردار آمدن بنزین ریخته سوزانده است. تصادف نه، از قوه برق هم نه. آقا سردار گفت در گرد و اطراف بنزین یافتند. یعنی مثل بنزین گفت.
қадрия хонум ин рост аст бензин рехта оташ заданд. оғу сардор ҳамин тавр гуфт, яъни шубҳа тафтиш дорад, ҳеҷ чиз аниқ нест. боз чӣ аниқ шавад? ту чиҳо мегӯӣ духтар? ба даҳонат нигоҳ карда гап зан. адату хаб кун. қадрия хонум, ман ба шумо гуфта будам ки инро кендал кардааст. чаро бовар карда намехоҳед? ҳамааш ошкор аст. духтарам, ман ҳам ба ту гуфтам ки ин ҳамагӣ чиз аст. ман дар паси ту ҳастам гуфтам. чаро фаҳмидан намехоҳӣ? аслан шумо фаҳмидан намехоҳед модар. шумо ба мор будани ин зан бовар кардан намехоҳед. яъне пагоҳ рӯзи таваллуди ту? бале. ба ту чӣ гирам? ҳеҷ чиз. чӣ тавр ҳеҷ чиз? бетуҳфа рӯзи таваллуд мешавад? ҳеҷ чиз намехоҳам, нагир. хайр, майлаш. борон нагирад, дигар ҳеҷ касам нагирад. чаро? ман туҳфа накунам, ҳеҷ касам туҳфа накунад. тамом. биёдар. ҳоло ҳам фикра дар хоҳаронат ҳа? механди, шӯхӣ мекунӣ, вале туро мешиносам. фикра дар онҳо. модарҷон, дидед ҳа? ҳамааш оддӣ аст. чизе ки нашавад худро ҳимоя мекунанд. ба хона бармегардем модар? не, ҳозир дар он ҷо будан намехоҳам. ором шудан мехоҳам. ором шуда фикр кардан мехоҳам. бо ман ҳастед? албатта модарҷон. албатта. ҳамааш мегузарад. албатта мегузарад. کاپیتان آغوز پیوست کن. گوش میکنم محترم پروکورور. بله جناب. فهمیدم. من تفتیش کرده ایستادم. شکایت کردند؟ فهمیدم جناب. شب بخیر. زنی شهری از اول باید به جایت میشنوندم. در اومدن نمیموندم. روزی اول باید میراندم. مادرم را گوش نمیکردم. با کثافت تو حتی آمینه خپکم به گپ در آمد. модар ҷон, аз апаи омина ягон хабар ҳаст? дар хонаи падараш якчанд рӯз дар он ҷо меистанд. дар асл дилам ором нест. падараш ҳам онҳоро қабул накардааст. хайрият ки лутфия хонум ҳаст. духтарашро дар кӯча намемонад. ман онҳоро дар он ҷо намемонам. вазъият ором шавад, рафта гирифта меорам. рост мегӯед. он абрӯи мор дар куҷост? ба худо мисли девонаҳо гаштааст. ман ҳам ҳеҷ чиз нагуфтам. хуш омадед духтарҳо. тамоман хуш наомадем. ада,
дар ин ҷо агар дар ин вақт оянд хушомадед намегӯянд. илова бар ин агар ин тавр бетарбиягӣ кунанд. وای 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 نیمه شب بعد از من هم می آمدند. شما در کجا گشتید ابرو خانم؟ در نزدی بچه ها درست گپ زن. تو نیمه شب با بچه ها یاد گشته شرم نمی کنی من درست گپ زنم؟ به رفتارم اهمیت دیم ها؟ شب بخیر. جناب کندل. بخیر سردار. چی شد؟ جناب کندل، شما را باید دستگیر کنیم. برای چی؟ چون که پروکورور امر کرده است. پروکورور؟ بله. برای خانه ابرو خانم را سوزاندن شما را گناهکار کردند. آغوز پسری مرا که تهمت کرده باشد. اینجا خطایی رفته است سردار. یگان خطایی نیست. من شکایت کردم. شرف مدیا تقدیم میکند. با کانال شرف مدیا ابونه شوید و از نوارهای نو بخبر شوید.